من هیچی نمیبینم الانش. بم این است. تمام شد. خب شب همگی بخیر. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امشب یه دونه آیفون 14 پرو مکس داریم اینجا که روشن نمیشه و همینطور شارژ هم نمیکنه. میخوایم ببینیم اول ارزیابی کنیم دستگاه رو. خب چیزی که مشتری به من گفته اینه که دستگاه رو برده چند جا و همینطور اپل استور و بهش گفتن که این دستگاه غیر قابل تعمیره و بیا یه نو بگیر. بعد حالا این چیزی که شنیده گفته نه نمیشه که همچین چیزی، یه صبح پاشم بزنم به شارژ روشن نشه. بعد دستگاه رو برده یه جای دیگه، یعنی یه جای غیر رسمی، و اونجا هم واسش تست کردن دستگاه رو، به برق زدن، از ورودی برقش رو چک کردن و گفتن که تعمیر نمیشه، قابل تعمیر نیستش. بعدش هم واسه این که نمیخواسته قبول کنه که اصلا امکان نداره که یه روز صبح پاشی دیگه گوشید روشن نشه شارژ نکنه، حالا اومده اینجا دستگاه رو داده به من که حتی اگه کار نکنه خیلی خواهش و اینا که آخرین آپدیت هم، یعنی آخرین بکاپ هم واسه 6 ماه پیشه و کلی عکس و اینا، مسافرت رفتم، 1000 تا عکس و فیلم و اینا دارم. حتی اگه کار نکنه درست تا اونجایی که میتونی واسه من این عکس ها و فیلم ها رو در. حالا ما اول باید دستگاه رو یه ارزیابی کنیم. کاری که ما میکنیم اینه که دستگاه ارزیابی میشه، بعد از ارزیابی مشکلش رو پیدا میکنم. اگه مشکلش در یه چیز جزئی و کوتاهی باشه تعمیر میکنم دستگاه رو، دیتاش رو در میارم. اگر غیر قابل تعمیر باشه که بیایم باید پیدا کنیم که غیر قابل تعمیرش میشه این که مگه این که مثلا سی پیوش یا خود نند چیپ حافظش مشکل داشته باشه که نتونیم دیتاش رو در بیاریم. در این حالته که دیگه فایده ای نداره. ولی اگه این چیپاش سالم باشه دیگه بدترین حالتش بورد سوپه که اگر نیاز به بورد سوپ باشه امروز انجام نمیدم، چون که بعد اول باهاش صحبت کنم، برم بورد بگیرم و بقیه داستانا. ولی در حد این که بتونیم اول ارزیابیش کنیم، بعد ببینیم که میشه تعمیرش کرد نمیشه، مشکل از چیه که روشن نمیشه و ببینیم میتونیم روشنش کنیم یا نه. خب من از این گوشه یه تیغ میکنم این تو به این صورت، ازشون که الکل میزنم این بر اینجا هم همینطور دور تا دور رو یه الکلی میزنیم و چا. ببینید نکته این که داره، حالا اینکه دستگاه رو گرم میکنید هر جوری، دستگاه رو که میخواید باز کنی هیچ وقت از این پایین باز نکن. حالا اگه با مکش باز میکنی که حالا من با مکش هم میتونم باز کنم، اینا هم میتونی باز کنی، اینجوری بچسبونی بکشی. ولی تنها چیزی نکته‌ای که داره اینه که با اون چیزی که بازش میکنی هیچ وقت از این پایین اقدام به باز کردن نکن. یه ذره که الکل زدم این آروم اینجوری شروع میکنیم میکشیم بالا، دوباره یه ذره الکل میزنم، یه ذره دیگه اقدام میکنیم که ببینی از این ور اینجوری باز میشه. اون حرکت هم دوباره این طرف میزنم. بعد الکل که میزنی یه چند لحظه باید بذاری بگذره که چسب و شل کنه، بتونی راحت بکشیش بالا. خب این که به من گفت باز نشده تا حالا، این دست کنیم بشه این چسبی که اینقدر شله که
بهش نمیخوره این دستگاه تا حالا باز نشده باشه، نمیدونم. خب بعدش هم که اینجا یه ذره این صفحه نمایش دیسپلی شل شد، این طرف دوباره یه ذره الکل، ببین خیلی راحت اومد بالا. ببینید تموم شد. اصل مطلب همین بود که این از این پایین شل شه که این صورت تموم شد. نه باز نشده تا نمیدونم چرا چسب این برش شل. میبینید اینجا رو این یه تیکه داره چسب شل. خب این از دستگاه ما باز شده بود، جای انگشت و اینا روش مشخص بود، تا حالا باز نشد. اول این پیچا رو باز میکنم، صفحه نمایش رو میارم بیرون. منتها حواستون باشه موقع بستن پیچ، الان همه پیچا رو اینجوری قاطی پاتی گذاشتم اینجا، ولی زمانی که میخواین پیچاتون رو ببندین یه سری پیچا بلندترن یه سری ها کوتاهترن. فقط حواستون باید باشه پیچایی که معمولا همیشه هم نه، پیچایی که مثل اینجا روی یه پیچ دیگه بسته میشن پیچ تو پیچی شد. ببین یه سری پیچا هنوز این جدا کنم بهتون میگم. خب این است، یه سری پیچا هستن که مثل اینجا از این پیچایی هستن که وسطشون سوراخه که بعد از روش پیچ میاد این تو. میبینین معمولا این پیچایی که اینجا پیچ میشن بلندترن. ببین مثلا این و اینجا. بقیه پیچایی که روی بردن معمولا همه کوتاهن. ببین یه دونه بلند دیگه هم اینجا پیچ میشه. اینا معمولا کوتاهن. مثلا این پیچ بلندتون اگه اینجا اشتباهی ببندین این برد مسیرها رو خراب میکنه پیچتون. خب باتری رو جدا میکنم در مرحله اول و بعد از جدا کردن باتری اینجا دوربین میدونم این پایینه، سیم کارت رو میکشیم بیرون. اینجا خار کوچیک داره. خب بیادنم این اپل استاد اینه که یه جوری اینا رو ببنده که نذاره برسی به اصل مطلب به راحت. خب پیچا رو روش میبستی دیگه که ما بتونیم اینو راحت در بیاریم. چه کاریه. خب این از برد دستگاه. این بدنش رو میذاریم اون طرف. خب دوربین حرارتی. این آیفون 14 ما اول با یه لنز نورمال از پشت ببینم چیزی هست. خب اینجوری گویا قابل رؤیت نیست. خب این برش چیزی نیست. یه چسب اینجا داره، یه این طرف. خب حالا دیگه میریم برد و میذاریم روی هیترمون و جداش میکنیم. یه تیکه دیگه هم اینجا. ای بابا این عجب سمیه که کنده نمیشه آخه. معریف یه چسب نمیشه. خب این از این دوتا تیکه هم میکنم. یه دونه اینجا یه دونه اینجا با این یه دونه این میذاریم اینجا. این دوتا رو اینجوری میگیریم.
ببینیم حالا چه خبر. اینجا رو ببینید. این نکته اول. ببین تغییر رنگ داد. اینجا ما میبینید اینو. اینجا این یه بلای سرش اومده. حالا با مولتیمتر بعضی وقتا با چشم خیلی راحت میشه پیدا کرد. خب ببینیم که اینجا یه دونه اینو بگیریم مثلا اینجا. خب این بازه. ببین هم اولین حرکتمون میدونی چیه؟ اینو میندازیم بیرون به این صورت. شاید راحت کنده شد. دومین حرکتمون اینه که یه ذره اینجا فلکس میریزیم و این پایه رو درست میکنیم، بعد بریم ببینیم که مشکل برطرف شد یا نه. خب حالا بریم اینجا رو یه ذره تمیز کنیم و ببینیم که آیا مشکل ما برطرف شد یا خیر. بله مسیر باز شد. تمام شد. این از مسیر ما خیلی راحت باز شد. اون کاری که میکنیم اینه که برق رو متصل میکنیم. خب جریان کشی 0. خیلی عالی. این همینطور. این پایینش هم همینطور. خب دیگه میایم توی این قسمت. چی خواستم نگاه کنم؟ من هیچی نمیبینم الانش. بم این هست. تمام شد. به همین راحتی. اصل ماجرا هم که دیگه این تیکه بالای برده که بخوایم دیتاشو در بیاریم. یه بعد اینا رو یه تمیز کنم. یه شابلون و دیتا رو بیاریم بیرون. اینجوری میگیرم 3 سود. خب قبلا هم بهتون گفتم زمانی که کشتون خوب قلع رو نمیکشه میاد چیکار میکنیم؟ یه ذره قلع میزنی بهش. تو این نوک هویت هم قلع بزنی اینجوری، بعدا سریع‌تر قلع رو جمع میکنه. یه روش دیگه هم اینه که همون قلع رو ببین یه دور قلعای اینا رو زنده میکنی اینجوری. اینجا دور تا دور فلاکس میزنی. خب این از این. میریم روی این قسمتش. اینجا به همون صورت یه ذره فلاکس رو میزنیم. بعد از اینکه این کارت هم تموم شد، کاری که من میکنم به جای اینکه با بروس یه شستشو بدم برد و واسه اینکه این روغنا و اینا بیاد بیرون، میتونی کارتو با خیال راحت کثافت کاریات همه رو انجام بدی. کارت که تمام شد یه دور بردتو بندازی توی اولتراشال با الکل زیاد، یه دور کلشو با اولتراشال بشوری. بعد من دیتا رو هم که میخوام در بیارم برد رو نمیبندم. اول یه چیزایی هست، یه سیستمی هست، یه دستگاهی هست که این دوتا تیکه برد رو متصل میکنه به هم. الان بهتون نشون میدم. خب این هم از این. یه بعدش هم یه دور این توپ چیزاشو درست میکنم، قلع میزنم بهشو میبندم، ولی خب دیگه الان نیازی به بستنش ندارم چون باید اول دیتاشو چیز کنم، بعدش هم بپرسم از مشتری که ببینم میخواد چیکار کنه با بردش، ببندم نبندم چیکارش کنم. کجا گذاشتمش؟ اینجا این نور تو چشم من اصلا نمیبینم دارم چیکار میکنم. حالا مثلا آیفون ایکسشو پیدا کردم، ولی من فقط بهتون نشون بدم که کلیت ماجرا چیه.
همچین چیزی داریم که شما نیاز نداری دیگه دستگاه رو ببندی الان برد و کامل. یه همچین حالتیه. این حالا واسه آیفون ایکس. خب اینو چیکار میکنی؟ تیکه پایین بردتو میذاری اینجا پایه داره، این خارای طلایی رنگ رو میبینی؟ این بالای گوشه نگاه کنی، این خارای طلایی رنگ ارتباط تیکه پایین برد رو با بالای برد برقرار میکنه. تیکه پایین برد رو میذاری اینجا، اینو اینجوری میذاری روش، تیکه بالای برد رو میذاری این رو و اینو اینجوری میبندی. حالا میگم این واسه آیفون ایکس، ولی دیگه چیز داری دیگه، چی بهش میگن، قشنگ اینجا باتری تو میتونی متصل کنی، بردت که میاد بالا، این ورم دیسپلی تو میتونی متصل کنی و میتونی دستگاه رو روشن کنی، کامل کار میکنه. اینجوری میتونی دو تا تیکه بردت رو داشته باشی، دیتای دستگاه تو بیاری بیرون. چون الان من 90 دستگاه رو ببندم دیگه، اینجا ویدیو رو ادامه نمیدیم. مهم این بود که بتونیم دستگاه رو روشن کنیم، دیتاشو بیاریم بیرون، که این کارم کردیم. دستگاه روشن میشه، بعد دیگه باقیش به نظرم نیازی نیست، مهم ایبیابی بود و تعمیرش. دم همگی گرم. وقت میذارین لایک کنید، حتما زنگوله رو بزنید که من لایو میذارم واسه تو نوتیفیکیشن بیاد، بتونید بیاید لایو رو با هم دیگه ببریم جلو، ایبیابی کنیم، دستگاه رو تعمیر کنیم. و اینکه هر چیزی بود دایرکت مسیج، اینستاگرام، کامنت ها، توی کامنت هم بنویسین. هر هفته بعد از اینکه کارمون تعمیرمون و این کارامون تموم بشه میریم سوالا و حرفا رو اینا رو با هم دیگه بررسی میکنیم. و تا هفته دیگه شبتون خوش.